سلام مجدد دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. در خدمتتون هستم. درس 16 کتاب 4000 لغت، پارت اولش 10 تا لغت اولش رو کار میکنیم و کلا این درس 16 درس خیلی ساده ای هستش. با توجه به اینکه پارت های قبلی لغات ما یک مقدار حالا سخت‌تر بود نسبت حالا به سطح کتاب اول 4000 لغت، این درس خیلی لغاتش ساده است و من سعی کردم بیشتر رو کالوکیشن کار کنم باهاتون، چون همتون معنای لغات این درس رو میدونین به طور کامل. مثلا اولین واژه ما لغت آرت هست به معنای هنر، نقاشی و مجسمه سازی و طراحی و پینتینگ و اینا همشون شامل زیر شاخه هنر میشه. مثلا ما وقتی میگیم The Museum of Modern Art in New York، یعنی موزه هنرهای مدرن در شهر نیویورک، یا an example of early Indian art، هنر هندوستان، Indian art. خب مثلا میگیم an art exhibition، نمایشگاه هنر، یا an art critic، منتقد هنر، کسی که در زمینه هنر منتقد هستش. an arts and crafts fair، نمایشگاه هنر و صنایع دستی. یا مثلا میگیم he's very good at art، یعنی در هنر خیلی خوبه. یا an art teacher یا art college، کالج هنر، اینا همهش مربوط به هنر میشه. یا مثلا واژه دوم ما خیلی ساده است، لغت book هست. book کتاب. ولی من چند تا کالوکیشن میخوام باهاتون کار کنم در ارتباط با book. یکی این که خب به عنوان فعل بچه‌ها book معنی رزرو کردن رو میده، رزرو کردن هتل و تیکت و بلیط هواپیما، اینها همش به معنی از بوک شما میتونید استفاده کنید به معنی رزرو کردن. اوکی، پس این رو در نظر داشته باشین. بریم چند تا کالوکیشن به معنی کتاب رو که بوک به معنی کتاب هستش رو کار کنیم. مثلا ما میگیم read a book، کتاب خوندن. What book are you reading at the moment؟ چه کتابی در حال حاضر داری میخونی؟ یه جا ما میگیم look through a book. look through یعنی اینکه صفحاتش هی تون ورق بزنید خیلی سریع نگاهی بندازیم، میشه look through. مثلا I looked through the book until I found the right section. یه جا هست ما میگیم کتاب مینویسه طرف، این میشه write a book. مثلا he's written several interesting travel books. He's written several interesting travel books. Publish a book یعنی کتابی رو چاپ کردن. مثلا the book is published by Penguin، انتشارات پنگوئن. یه کتابی میاد بیرون یعنی چاپ میشه و برای اولین بار بیرون داده میشه، اینو از come out استفاده میکنیم. مثلا میگیم a book comes out. مثلا everyone was waiting for the new Harry Potter book to come out، یعنی همه منتظر اون کتاب جدید هری پاتر بودن که بیرون بیاد، ریلیز بشه، come out بشه. کتابی رو اگه شما قرض میگیرین از کتابخونه یا جایی میشه borrow a book. to borrow a book که تو بریتیش ما میگیم take out a book به جای borrow. You can borrow up to 6 books from the library. تا 6 تا کتاب رو میتونی از کتابخونه قرض بگیری و ببرین کتاب رو پس بدیم کتابخونه، میشه return a book. مثلا please return all your books before the end of term، یعنی قبل از پایان ترم همه کتاب‌هایی که قرض کردی رو بیار پس بده. واژه بعدی ما لغت clothes هست. clothes جمع اسم جمعه و به معنی لباس. clothes تمام اون چیزهایی که افراد میپوشن اون رو بهش میگن clothes. حالا میشه کفش و پیراهن و شلوار و کت و کلاه و همه اینا میشه clothes. What sort of clothes was he wearing؟ چه مدل، چه نوع تیپ، چه نوع لباسی پوشیده بود؟ I showered and put on clean clothes. دوش گرفتم و لباس تمیز تنم کردم. He was still in his work clothes. هنوز توی لباس کارش بود. یا مثلا میگیم a clothes shop. A clothes shop یعنی چی؟ یعنی لباس فروشی، مغازه لباس فروشی. بریم چند تا کالوکیشن با هم کار کنیم. پوشیدن لباس میشه wear. مثلا she always wears beautiful clothes. She always wears beautiful clothes یعنی همیشه لباسای قشنگی تنش میکنه، میپوشه. To be dressed in clothes.
to be dressed in clothes. مثلا the man was dressed in ordinary clothes. اینجا ما بین dressed in و clothes میتونیم یک صفتی هم استفاده کنیم. حالا با لباس معمولی، لباس جذاب، لباس خوشگل، لباس زشت، لباس کار، لباس چه بدونم مهمونی، هر چیزی میتونیم بیاریم. پس وقتی یک نفر یه نوع خاصی لباس تنشه رو میتونیم از بگیم be dressed in، یه adjective میاریم و بعدش clothes. Put your clothes on یعنی لباسات رو بپوش. Put on اون عمل پوشیدن هست. وقتی تنمونه میگیم مثلا فلانی این لباس تنشه، از wear استفاده میکنیم. ولی مثلا میگیم تنت کن، عمل پوشیدن اون میشه put on. مثلا I told him to get up and put some clothes on. بهش گفتم از تخت بیدار شو، بالا بیاد بیرون و لباسی تنش کنه. Take off یا remove your clothes یعنی چی؟ یعنی لباستون رو در بیارین. پس put on میشه پوشیدن، take off یا remove میشه در آوردن از تن. She took off her clothes and slipped into bed. و عوض کردن لباس میشه change your clothes. Change your clothes. I usually change my clothes as soon as I get home from work. به محض اینکه خونه میرسم لباسام رو عوض میکنم. واژه بعدی ما لغت community هست. community گروهی از افراد که در یک منطقه، یک محله در کنار هم با هم دیگه زندگی میکنن. مثلا the new art center will serve the whole community. The whole community. ما مثلا بعضی وقتا میگیم community relations یا affairs یا needs، نیازهای یک جامعه یا ارتباطاتشون، برخورداشون، رفتاراشون، روابطشون، اینا رو همه رو میتونیم از با community استفاده کنیم. مثلا we meet once a month to discuss community problems. مشکلات اون در واقع جامعه رو بیایم با هم بررسی کنیم. یا community groups یا community leaders. Community leaders met to discuss the proposed golf course. ببینید کلاً واژه community مثلا ما جامعه به جای جامعه باید بگیم اجتماع. چرا؟ چون جامعه خیلی وسیع تره، سوسایتی خیلی بزرگتر از کمیونیتی هست. و کمیونیتی مثلا توی لس آنجلس ایرانی هایی که میان یک کمیونیتی رو با هم دیگه تشکیل میدن. تو فارسی همون بهتره ما واژه کمیونیتی رو بگیم، مطلب رو بهتر میرسونه وقتی میگیم کمیونیتی ایرانی ها، یعنی کسایی که یک حالا بک‌گراندی دارن، یک اتنیک بک‌گراندی دارن و میان یک اجتماعی رو با هم تشکیل میدن در یک نقطه شهر، اون رو بهش میگن کمیونیتی. بیشتر در شهرهایی که یا کشورهایی که مولتی کالچرال هستن، افراد از فرهنگ‌های مختلف اونجا زندگی میکنن، این اتفاق میفته. Alright؟ مثلا Iranian communities، Chinese community یا Indian community، اینها خیلی زیاد هست در خارج از کشور. خب anyway واژه بعدی دیسمبر دیگه خیلی ساده است، ماه دسامبر، آخرین ماه میلادی. ولی خب میتونه یکم چالش برانگیز باشه. چطور چالش برانگیز باشه؟ خب الان بریم با هم دیگه چند تا از کالوکیشن هایی که مربوط به دیسمبر، البته حروف اضافه‌ای که میشه باهاش بیاد رو کار کنیم. مثلا ما میگیم next December یا last December، دسامبر آینده یا دسامبر قبلی، پارسال. Last December they visited Prague. ما برای ماه‌های سال از in، حرف اضافهش in هست، in December. مثلا we got married in December. ولی وقتی ما روز رو میاریم میشه on. مثلا on December 6th. پس وقتی روزش رو میاریم باید on بیاریم بچه‌ها. مثلا Jake's birthday is on December 6th, right? حالا تو بریتیش این 6th میاد قبل دیسمبر، میشه on 6th December. On 6th December. این تو بریتیش این به این شکل هستش. مثلا the event was to take place on 6th December. و تو امریکن به چه شکل هستش؟ تو امریکن میگن December 6. دیگه TH رو نمیارن توی امریکن. Alright? Her letter arrived December 6. December 6. پس توی بریتیش ما میگیم 6 December و تو امریکن میگیم December 6. 6 دسامبر 6. همون معنی 6 دسامبر هستش. خب واژه بعدی ما هم خیلی ساده است. Dinner. واقعا
دینر جزو لغات خیلی ساده است. برای من عجیبه که توی درس 16 کتاب 4000 لغت اولین کتاب مثلا این لغات باشه. Anyway خب what time do you usually have dinner؟ معمولا چه تایمی شام میخوری؟ We're having fish for dinner tonight. امشب شام ماهی داریم. دقت کنیم به we're having. We have not. We're having. What's for dinner؟ شام چی داریم؟ What's for dinner؟ بریم چند تا کالوکیشن کار کنیم. Have یا eat هر دوتاشون برای dinner میشه استفاده بشه. Why don't you come and have dinner with us؟ چرا نمیای با ما شام بخوری؟ Make یا cook dinner هر جفتش درست، شام درست کردن. I offered to cook dinner. Have something for dinner یعنی برای شام یک چیزی داشتن. مثلا I thought we might have pasta for dinner tonight. Have somebody for یا to dinner یعنی کسی شام مهمون شما باشه. We're having a few friends round to dinner. شام چند تا مهمون، چند تا دوستامون قراره بیان. حالا دعوت کنیم یه نفر بیاد چی میشه؟ Ask یا invite somebody to dinner. مثلا let's ask Kate and Mike to dinner. دعوت کنیم که بیان شام خونم. خب واژه بعدی ما end هم نون هم وربه. end میشه پایان یک چیز، به معنای فعل هم به عنوان فعل هم میشه خاتمه یافتن، پایان یافتن. بریم اول نونش رو با هم کار کنیم. انتهای یک چیز رو ما میگیم end. مثلا end of. Costs are expected to double by the end of 2012. یعنی تا انتهای 2012 انتظار میره که هزینه ها بره بالا. At the end دقت کنین. What would she find at the end of her journey؟ یعنی در انتهای سفرش، یعنی سفرش به اتمام برسه. Hooker's death marked the end of an era. The end of an era یعنی پایان اون حالا دوره تاریخی بوده. The end of an era. I played the tape from beginning to end. یعنی اون نوار رو از ابتدا تا انتها پلی کردم، پخش کردم. حالا به معنای به عنوان فعل یعنی پایان یافتن، خاتمه یافتن. World War II ended in 1945. حالا یه جا هست ما میگیم end with. مثلا پایان پیدا میکنه با چی؟ با یه آتش بازی چیزی، با یه خداحافظی، با یه موزیکی چیزی پایان پیدا میکنه، به اتمام میرسه. The festival will end with a spectacular laser show. یعنی با حالا برنامه لیزر و اینها پایان به اتمام میرسه. خب واژه بعدی ما لغت exchange هست بچه ها. exchange هم نونه، اسمه، هم فعله. exchange یعنی رد و بدل کردن. یعنی مثلا exchange phone numbers میگیم، یعنی شماره خودش رو به شما بده، شما هم شماره خودتون رو به ایشون بدید. exchange ideas یعنی ایده ها رو رد و بدل کنین، یعنی بشین با هم صحبت کنین، فلانی یه ایده بده، شما یه ایده بدین. این میشه exchange. right. هم اسم هم فعل هستش. خب بریم اول اسم رو کار کنیم. شروع میکنیم با exchange of. مثلا an exchange of political prisoners. این تبادل زندانیان سیاسی. an exchange of political prisoners. in exchange for something. در قبال یک چیزی. مثلا I've offered to paint the kitchen in exchange for a week's accommodation. یعنی آقا من پیشنهاد دادم که آشپزخونه رو چیکار کنم؟ رنگ بزنم. در قبال چی؟ در عوضش چی به من بدن؟ a week's accommodation. یعنی یک هفته به من جای سکونت بدن. یا مثلا 4 of my cassettes for your Madonna CD is a fair exchange. میگه 4 of my cassettes یعنی 4 تا از نوار کاست های من در قبال CD مدونایی که تو میدی is a fair exchange. یعنی یک داد و ستد، یک تبادل منصفانه هستش. حالا exchange به معنی همون رد و بدل کردنه، به عنوان فعل هم بریم توی چند تا مثال با هم بررسی کنیم. We exchange gifts in Christmas. یعنی توی کریسمس exchange میکنیم، یعنی این به این کادو میده، اونم به اون میده، exchange میشه. At the end of the game, players traditionally exchange shirts with each other. توی بازی‌های فوتبال اینها میان لباساشون رو با هم exchange میکنن، رد و بدل میکنن. We exchanged phone numbers. شماره موبایلمون رو با هم رد و بدل کردیم. اون به من داد، منم به اون موبایلمون دادم شماره‌شو.
That's all. واژه بعدی ما family هست. family هم دیگه میدونی یعنی خانواده. خیلی ساده است family. مثلا do you know the family next door؟ اینو خانواده‌ای که کنار در بغلی زندگی میکنن رو میشناسی، این خانواده‌ای که اونجا زندگی میکنن. The Webb family still has its farm over there. The Webb family. خانواده آقای مثلا سمیت، خانواده فلانی، فامیلیشون رو میگیم. The family now live in London. این خانواده‌مون الان لندن زندگی میکنن. This house isn't big enough for a family of 7. حالا یه خانواده‌ای که مثلا 7 نفر توش هستن رو میگیم family of 7. اینو خیلی حواستون باشه. و واژه آخر ما در این پارت لغت from، از. مثلا از میتونه از یک مکان باشه، میتونه از یک بازه زمانی باشه، از سال فلان، از ایتالیا تا فلان جا. اوکی، پس هم برای زمان هم برای مکان میشه استفاده کرد. بریم برای مکانش رو با هم کار کنیم. How do you get from here to Colchester؟ از اینجا به کالچستر چطور میتونی بری؟ با ماشین، قطار، هواپیما. An empire stretching from Syria to Spain. یعنی یک سلطنتی که، یک امپایری که از سوریه تا اسپانیا در واقع وسعتش هستش. The hotel is on the main road from Newport. From as Newport. Ernest twice ran away from home. 2 بار از خونه فرار کرد. از، تو فارسی میگیم از فلان جا. توی بحث مکانیش هم بریم با هم دیگه کار کنیم. He'll be here tomorrow from about 7 o'clock onwards. یعنی از 7 به بعد فردا اینجا خواهد بود. We're going to tell her on her birthday. That's 2 weeks from today. از الان 2 هفته بعده. From now on، یعنی از الان به بعد. From now on I will only be working in the mornings. فقط صبح کار میکنم. و مثال آخر. Housewives who work from morning to night. یعنی از صبح تا شب کار میکنن بدون هر گونه استاپی، بدون اینکه نان استاپ، بی وقفه کار میکنن. خب این هم از 10 تا لغت امروز دوستان برای درس 16 کتاب 4000 لغت. پارت بعدی رو 10 تا لغت بعدی رو، البته پارت بعدی 9 تا لغت رو کار میکنیم چون این لغتش دیگه جنوری هست، خیلی ساده است. دیسمبرش رو که کار کردیم دیگه نیازی به جنوری نیست. در پارت بعدی با تو کار خواهم کرد. تا بخش بعد خدا نگهدار.